سلام و درود، امیدوارم که حال دل یکایک شما عزیزان خوب باشه. من برای اولین بار موقعی که ضبط شروع شد نرم افزار موهو رو باز نکردم، چون معمولا روی فایل از قبل وای میسادم و کارو شروع میکردم. عمدن یک آموزش رو میخوام بذارم در مورد باز کردن نرم افزار موهو. خیلی مهمه، خیلی کاربردیه. خب و اون آموزشیه که دقیقا نمیذاره اعصابتون خورد شه. یکی از عزیزان سوال پرسید و نمیدونم سوالش رو پاک کرد یا هر چیزی، ما تو اومدیم جوابشو بدیم، دیگه نبود سوالش. به هر حال عزیز دل، اگر میبینیم ویدیو رو، من به خاطر سوال شما اومدم ویدیو اصلا ضبط کنم. ببین، البته این اول ویدیومونه، بعدش میریم به آموزش قبلیمون میرسیم. گفته وقتی نرم افزار رو باز میکنیم به صورت پیشفرض یک صحنه ای از انیمیت برای ما باز میشه، مثلا هر سری خب یک مثلا کاراکتری میاد توی نرم افزار موهو، یک انیمیتی میاد یا هر چیزی. خب ما نمیخوایم این باشه، هر بار حوصله‌مون سر میره بعد یه پروژه جدید ایجاد کنیم یا اینا رو پاک کنیم یا هر چیزی. چه کار کنیم؟ میایین توی قسمت ادیت، سربرگ ادیت، کسی که نمیخواید این صفحه رو ببینید، گزینه داره تحت عنوان پریفرنسز، بازش میکنید. همین بخش جنرال اینجا نوشته استارتاپ فایل. بچه‌ها روی دیفالت استارتاپ فایل، عوضش میکنید میذارید روی امپتی داکیومنت، اوکی رو میزنید. نرم افزار یه بار میبندیم، دوباره نرم افزار رو باز میکنیم. حالا قطعا نباید هیچ چیزی لود بشه و یک صفحه خالی به ما نشون بده. این تمام کاری بود که شما باید انجام بدید و مطمئنم به کارتون میاد. و این سوال اون دوست عزیزمون که جوابش الان دادیم، نیاز بود براش ویدیو ضبط کنیم که بقیه هم ببینن و اون صفحه اولی دیگه مزاحمشون نشه. حالا بریم سراغ ادامه کاری که داشتیم انجام میدادیم و رنگامیزی کاراکترمون. این ترفند رو هم اگه دوست داشتین برای کسایی که میدونید بفرستید. من میخوام رنگامیزی رو انجام بدم. ما گوش‌ها رو به ترتیب از بالا شروع میکنیم به رنگامیزی کردن و بعداً حالا نیاز باشه حالتهای مختلف کاراکتر رو طراحی میکنیم، ریگ میکنیم و اکشن گذاری میکنیم. این کاراکتر یه مقدار طولانیه، قراره کاراکتر باحال دوست داشتنی بشه، کلی زمان میبره که طراحی و ریگش تموم بشه و بعدش میریم برای انیمیت کردن و کلی داستان باحال دیگه. این آموزش رو حتی یک ثانیه‌اش هم رد نکنید، تاکید میکنم بهتون، حتی یک ثانیه، هر ثانیه‌اش نکته است. خب چه این ویدیو چه ویدیوهای بعدی ما. همین الانم ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید که این به ما قوت قلب میده برای ضبط ویدیوهای بعدی. من میخوام شروع کنم به اینی که این کاراکتر رو به بهترین شکل ممکن رنگامیزی کنم. اول چیکار میکنیم بچه‌ها؟ به رنگامیزی‌ها دقت کنید. من میام کاراکترم رو انتخاب میکنم همش رو و از پنجره ویندو استایل رو میزنم. ببخشید بعضی موقع من چیز خالی جابجا میکنم، نرم افزار ضبطمه بچه‌ها، شما حواستون پرت نشه به اون. خب کل این رو انتخاب میکنم، هم فیل میخوام هم استروک میخوام، میذارمش رو حالت بو و میگه رنگت چه رنگی باشه، میگم رنگم این باشه. میگه استروکت چه رنگی باشه، میگم خب همین مشکی که حالا دیفالتش هم هست. مثلا حالا من این مشکی اینجا زیاد مشکی هم نیست، بذار همون مشکی خالص باشه. خب رنگو نمیتونست بگیره از اینجا. خب من این رنگا رو انتخاب کردم، ترجیح میدم اینو یکم دقت بیشتری کنم، از رنگ جا خوبه انتخاب کنم. این رنگو دیگه تا آخر برای بدنش باید استفاده کنیم، حواستون باشه دیگه قاطی نشه، وگرنه این سر و گوش و این چیزا با هم فرق میکنه. بچه‌ها نکته هزاران بار من گفتم اینو توی ویدیوهای قبلی هم، نیایید اول تو گوش رو رنگ کنید بعدن دور گوش رو رنگ کنید. اول باید کل رو رنگ کنید بعد اجزای داخلی، وگرنه مجبور میشید برید مثلا با استفاده از ابزار دیگه که توی آموزش دیگه گفتیم بهتون، توی قسمت رو هست دیگه، میگه ریز تو شیپ انجام بدید، لاور تو شیپ انجام بدید و میشه دردسر واسهتون دیگه، دوباره درسر که نمیگردید. من اینا رو الان شروع میکنم به اینی که ببینم چند پیکسل کافیشه. خب میام اینو یه مقدار زیاد میکنم، میذارم رو 6 به نظر من اوکیه و کرییت رو میزنم. آیا 6 کافی بود؟ به نظر خودم که بله 6 کافی بود، پس من تا آخر اینا رو باید با 6 ادامه بدم. اوکی دوستان، حالا نکته چرا این اینجوری شد کاری نداره، میایم اینجا هایدد رو انتخاب میکنیم، میگیم تو نباش و تویی که هستی اینجاها باید باریک بشی، باریکش میکنم، اینم باریک میکنم. بچه ها برای اینی که خطوطتون مثل خود این کاراکتر دیدید یکم شلخ دست بشه،
میتونید از افکت ها استفاده کنید اینجا برای خودتون، افکت های مختلفی بدید به این و درستش کنید که من دوست دارم ترجیح خودم اینه که صاف باشه و توی یه جلسه هم در مورد افکت ها کامل میریم کار میکنیم و با تکسچر و این چیزا اصلا کاراکتر طراحی میکنیم، ولی الان هدفمون این نیست. خب میام حالا قسمت داخل رو انتخاب میکنم. این بار قسمت داخل رو فقط میذارم رو استروک خالی و کرییت رو میزنم. من برای اینکه مطمئن بشم یک لحظه این ای رو خاموش میکنم و حالا روشنش میکنم. این لبه هاش اینجاها باریک شده بچه ها، به همین سادگی یکم اینجا رو نازک میکنم و تموم شد. حالا که اینا تموم شد میریم سراغ قسمت بعدی. یعنی چی؟ یعنی ابروها. ابروها رو از داخل لایه سویچش انتخاب میکنم و رنگی که بهش میدم بچه‌ها، رنگ ابرو هر چیزی که دلتون میخواد میتونید بدید، ولی من ترجیح میدم رنگ ابروم همون رنگی باشه که به استروک هم دادم. پس من میذارم روی حالت فیل خالی چون اینا میخوام پر بشن و کرییت شیپ رو بزنم و کار ابرو تمامه. زیاد بحث خاص و عجیبی توش نیست. بینی هم دقیقاً مثل گوشه. بچه‌ها یه نکته‌ای وجود داره، این خط رو میبینید اینجا، این خط وجود نداره اصلاً، این خط اینجا وجود نداره. این رو وقتی روی لایه دیگه هستید نرم افزار به صورت فرضی براتون میکشه که حد فاصله بین اینا رو بدونید. من اگه برگردم روی ایر میبینید که این خط اصلا وجود نداره اصلا، یعنی موقع رندر هم که میگیرید این خط رو نمیبینید، حتی رندر عکس چه ویدیو هر جوری که رندر بگیرید. اینا نکته است که بدونید، خودتون اذیت نکنید، درگیر این مسائل اصلا نشید. رنگ در بینی رو من کجا انتخاب کنم؟ رنگ بینی رو میام از اینجا انتخاب میکنم، پیکسل 6 تا کرییت. خب اشتباه شد. کجا اشتباه شد؟ موقعی که من انتخاب نکردم که استروک هم داشته باشه. اینجا استروک رو براش انتخاب میکنم، هاید ادج رو میزنم. من این دوتا لبه رو نمیخوام، کمی باریکش میکنم، اینجا باریک شده، اینجا هم کمی تنظیمش میکنم و تمام. بینی هم رنگ شد. میریم سراغ دهان. ببینید این خط فرضی ایجاد شد، ولی وقتی رو خود بینی باشم این نیستش. حالا من این دهن رو میخوام ایجاد کنم، کافیه که فقط استروک خالی رو بزنم و کرییت شیپ. میبینید که برای من درستش کرد. کمی این لبه های بیرونیشو باریک میکنم. میتونم برای اینی که حالت شرختگی خودشو داشته باشه اینجاها رو کمی پهن‌تر کنم. میریم سراغ چشم ها. آیز رو داریم اینجا. چشم ها دقیقا همونجوری که قبلا بهتون گفتم، نیاین داخل رو رنگ کنید. اول قسمت بیرونی استروکش که همون میزان استروک رو در نظر میگیریم براش و قسمت درونیش هم از همین سفیدی چشمش استفاده میکنید. میتونه اینجوری باشه، میتونیم بیایم خودمون سفیدش کنیم. من ترجیح میدم که سفید باشه. حالا شما سلیقه خودتون رو دارید و میتونید اعمالش کنید. اینجا هم برای این یکی هم همینطور. برای قسمت داخلی میگم که فیل رنگ مشکی، اوکی، فیل رنگ مشکی و شما هم فیل رنگ مشکی. خب حالا چه کار باید کنم بچه؟ چشم از اینجا تا اینجا تقریبا که میره زیر بینی و دیگه مشخص نیست. چشم کاراکتر ما اج نداره، پس چه کار میکنم؟ میام اج رو ازش میگیرم. شما نباش، شما هم نباش، به همین سادگی. شما هم که هستی کمی باریک تر شو. خب حالا من میام برای بچه من عدسم گرفته، نمیم چرا. حالا یک بار خاموشش میکنین. همه چی درسته؟ خب درسته. حالا میریم سراغ سر کاراکترمون. سر کاراکتر رو باید رنگ کنیم و دونه دونه اینا رو که رنگ میکنیم قسمت‌های مختلف درست میشه. اینجا بذار بچه من احساس میکنم این چشمه چیزی بیرون زدگی داره یا نداره، یا مال احساس میکنم لایه تصویرشه. آره اون تصویری که از اینجا زده بیرون. من گمراه نشم، خواستم دقت کنم که اشتباهی پیش نیاد. حالا سر میمونه. سر کلا باید رنگامیزی این شکلی بشه. اول استروک خالی انتخاب میکنم که بتونم رنگامیزی رو انتخاب کنم و بعد هر جفت رو انتخاب میکنم، کرییت شیپ. این حد فاصل نداره رنگ، این حد فاصل هم نداره رنگ. پس این دوتا مشکلش حل شد، به همین سادگی. موها رو داریم. رنگ موها چیه؟ رنگ موها قهوه‌ایه و استروکش هم همون مشکیه. پس من رنگ مو رو میگم الهام بگیر و کرییت شیپ. خب اوکیه بچه، اینم از رنگ موها. فرانت هند، دست جلو هم دقیقاً به همین شکل. اون تیکه‌ای که بعضی از من سوال کرده بودین توی پیام توی تلگرام،
و همچنین توی کامنت ها از من پرسیده بودید. این نکته رو اینجا دارم بهتون میگم دیگه، این دقیقا مثل گوش است اینجا حذفش کردیم. من میام چیکار میکنم؟ میام کل این دست رو انتخاب میکنم، میگم که آقا رنگی که میخوام رنگ سبزه، هم استروک میخوام هم فیل میخوام، بر کریت شیپ رو میزنم و عزیز دل شما نباید باشی، به همین سادگی. حالا شمایی که هستی هم باید یه مقدار استروکت کم بشه، تو هم تو نیازی نیست، تو همون سایز دیفالت خودت بمون. و میام پایینتر و اینجا شیفت رو نگه میدارم. دست باید هم رنگ صورت بشه، پس رنگ رو از صورت انتخاب میکنم و فیل رو میزنم، ببخشید کریت شیپ رو میزنم و میام سراغ گزینه بعدی. پیرهن کاراکترم هست، پیرهن رو انتخاب میکنم روی حالت بهت باشه و عکس و رنگ رو از همین دست میگیرم، کریت شیپ رو میزنم و قطعا باید درست شده باشه. نک رو حالا انتخاب میکنم، موقعی که نک رو انتخاب کردم نک زیر سر، پس اینجا نشون داده نمیشه چیزی بالاتر، پس من همین رنگ بدن رو براش انتخاب میکنم، کریت شیپ رو میزنم و باید درست باشه. من نک رو که زدم، فرانت فوت رو زد، ببینم کدومه اینجاست. فرانت فوت رو باید رنگش رو دقیقا به همین شکل انتخاب کنم، کریت شیپ. و بچه بک فوت هم اول میام انجام میدم تا دیگه رنگ رو حالت انتخابه. اینم از بک فوت و حالا برمیگردم این قسمت رو رنگ میکنم، میرم از اینجا الهام میگیرم رنگ رو و برای بک فوت هم این کار رو انجام میدم. اوه اشتباه شد، رنگ دوباره همین بشه. خب اوکی. بک هند مونده. بک هند آخرین قسمت رنگامیزی دست هستش. من بک هند رو انتخاب میکنم و دست رو از اینجا رنگامیزی و این قسمت بالا هم از این رنگ سبز الهام میگیرم و کریت شیپ رو میزنم. بچه از اون جایی که بچه من میترسم که یه موقعی رندر بگیرم و نظر ضبطم مشکل بخوره، کنترل آر رو من نمیزنم، اینو میزنم و ببینم کاراکتر من چه ایراداتی داره. اینجای شلوارش یک جورایی به نظر خود من نمیخونه و باید اصلاحش کنم. چطوری اصلاحش میکنم؟ بریم با هم دیگه ببینیم. اول هر دو فوت رو خاموش میکنم، یه لحظه بذارید فرانت فوت، بک فوت، فرانت فوت و بک فوت باید خاموش شه. این خط اینجا اضافه است، به همین سادگی. توی کجاست؟ توی بک فوت داریم میبینیمش یا توی فرانت فوت؟ توی هر جفتشه. خب من فرانت فوت رو اول اصلاح میکنم، شما اصلا اینجور خطی نداری. بک فوت هم که میام از اینجا اصلاح میکنم، آقا ما اصلا اینجور خطی نداریم. خب حالا اینو روشن میکنم، سعی میکنم این خط رو کمی تنظیم کنم. بچه ها ببینید خط بیرون زدگی اضافه نداشته باشه و باقی تنظیماتش هم روی رندر انجام میدم. من یک بار دیگه یک رندر ازش میگیرم، پریویو رو میزنم. خب میبینید اون اون مشکل رفت شد. این خطوطی است که اینجا الان دورنگی یکم توی گوش دیده میشه، خب و بهتر این دورنگی از بین بره، ولی جای دیگه نگاه کنید دورنگی کمتر دیده میشه. مثلا توی گوش و دماغ کمی دورنگی است ولی اون خطه است، اون خطه وجود نداره. یه خط مشکی بود اینجا اضافه، اون وجود نداره. این دورنگی به چه شرطی از بین میره بچه‌ها؟ بیاین تا بهتون بگم. میریم سراغ لایه گوش، پیداش میکنیم ایر. من که اینو پیدا کردم، خب ببینید بچه‌ها، حالا میرم سراغ این، با این کلیک میکنم روش، کلیک میکنم، میگم رنگت عزیز من دقیقا همین بشه. حالا یک بار دیگه من رندر رو میگیرم، پریویو رو میزنم، میبینید اشکال رفت شد، دیگه دو رنگ اینجا نیست. این هم باید همین کار کنیم. بعضی موقع از جای بدی رندر گرفتیم، یا کم بیکیفیت بود اون لحظه و خوب نشده، بینی هم همین کارو میکنم، انتخابش میکنم، میگم عزیز دل من تو به نزدیکترین رنگ کنار خودت رنگامیزی شو. و حالا این خط مشکی ها رو، این خط مشکی که اصلا نیستش، من بازم تاکید میکنم که ببینید
پریویو رو بزنم میبینید که اینجا دیگه دورنگی اینجا وجود نداره، اینجا هم وجود نداره و این دورنگی کاملا برطرف شد. توی شلوارش که اصلا دورنگی وجود نداره. این دست هم که پشت لباسه. فقط بذارید من باید این دست رو هم چک کنم ببینم که من الان پنجره استایل رو خاموش کنم، اول لایه هامو خوب ببینم. الان از بالا تا پایین من همه چی رو خاموش میکنم، یه موقع هیچی نباشه. این خط درسته هستش توی رفرنس اصلیمون و من یک بار دیگه الان همه چیز رو بیارم، هیچ چیزی با رفرنس اصلی ما مو نمیزنه. این خط اینجا رو من یک بار دیگه چک میکنم که طراحی رو کامل کنیم بچه ها. این خط اینجا اضافه است یه مقدار، ببینیم این خط از کجا ظاهر شده که اینقدر داره مزاحمت برای ما ایجاد میکنه. بادی رو من میارم لایش رو و میبینیم که بله احتمالا اینه، کمی باید بره بیرون. بله عزیزان، این که یکم بره بیرون مشکل اونجا هم برطرف میشه و بازم چکش میکنیم. همه مشکلات کاراکتر ما برطرف شد. کاراکتر ما الان توی قسمت طراحی خودش خوب پیش رفته. توی جلسات بعد میایم حالتهای مختلف دهان، ابرو، چشم‌ها و چیزهای دیگر براش تنظیم میکنیم که توی انیمیت کردن به ما کمک کنه. بعدش میریم برای کردنش. اگر الان ویدیو رو لایک نکردی سریع لایکش کن تا یادت نرفته و همین الان کانال سابسکرایب کن، چون به صورت روزانه آموزش انیمیشن سازی، موشن گرافیک و همه اینا رو میدیم، هم افتر افکت، هم موها و کلی نرم افزار دیگه. تا درودی دیگر، بدرود دوستان.